چقدر با الگوهای نوار قلب تیپیک در بیماران مبتلا به سندرم حاد عروق کرونر آشنایی دارید؟ سلام، من دکتر فرجام از کانال ECG کلینیک با یک نوار قلب مهم شما را به دیدن این ویدیو دعوت می‌کنم. آقای 64 سالی که سابقه دیابت داشت و به دلیل سرطان کولون تحت درمان کموتراپی بود، با درد شدید قفسه سینه به اورژانس مراجعه می‌کنند. سابقه مصرف داروهای قلبی رو ذکر نمی‌کنند و از آخرین کموتراپی بیمار حدود 20 روز گذشته. بیمار اظهار می‌دارد که پس از دریافت TNG در منزل از شدت درد قفسه سینه کم شده. نوار قلبی رو که مشاهده می‌فرمایید پس از بهبود نسبی علائم بالینی از بیمار گرفته شده. من چند لحظه سکوت می‌کنم تا شما ارزیابی اولیه خودتون از نوار قلب رو انجام بدید. همان گونه که می‌بینید ریت بیمار حدود 65 بیت پر مینته. QRS بیمار نرو و میزان PR در محدوده نرمال هستش. تغییرات استیتی واضحی دیده نمیشه، اما میزان QT افزایش یافته و موج T در لیدهای 1 AVL و V2 تا V6 منفی هستند، به خصوص موج T منفی به صورت عمیق و قرینه در لیدهای V2 تا V5 وضوح بیشتری دارند. اکوکاردیوگرافی نشانگر هایپوکاینزی در سپتوم بین بطنی و دیواره قدامی قلب و LVEF حدود 40% ارزیابی میشه. جهت بیمار تست های آزمایشگاهی انجام میشن و با توجه به افزایش تروپونین با تشخیص نان استمی توصیه به بستری در CCU میشه. در این مرحله آیا شما تنها به درمان طبی نظیر مصرف ضد پلاکت و ضد انعقادها ادامه خواهید داد یا با اقدام تهاجمی نظیر آنژیوگرافی در کوتاه‌ترین زمان ممکن برای بیمار موافق هستید؟ با شروع مجدد درد علیرغم شروع درمان طبی بیمار به اورژانس بیمارستان ما ارجاع میشه و نوار قلبی رو که میبینید به هنگام بروز درد از بیمار گرفته شده است. من چند لحظه سکوت میکنم تا شما ارزیابی اولیه خودتون رو از این نوار قلب انجام بدید. همان گونه که ملاحظه می‌فرمایید ریتم بیمار سینوسی و ریتی حدود 90 بیت پر مینت داره. QRS نسبتاً نرو هست و PR در محدوده نرماله. موج آر واضحی در V1 و V2 دیده نمیشه. استی دپرشن حدود 1 باکس در لیدهای تحتانی و حدود نیم باکس استی الیویشن در AVL دیده میشه. 1 باکس استی الیویشن در V1 و حدود 2 باکس استی الیویشن در V2 دیده میشه و 1 باکس هم استی دپرشن در V6 قابل مشاهده است. شاید مهمترین تغییرات مربوط به مرحله اول آنفارکتوس ترانسمورال یعنی تغییرات موج T در لیدهای پرکوردیال این بیمار باشه. همان گونه که میبینید موج T با افزایش آمپلیتود، شکل قرینه و حالت برود بیس خودش رو نشون میده که همه این تغییرات خبر از ایسکمی ترانسمورال در ناحیه سپتوم و دیواره قدامی و هایلترال قلبه که با بروز زاید در قسمت پروگزیمال LAD قبل از شاخه های سپتال و دیاگونال همخوانی داره. یک اکسترا بیت هم دیده میشه که با توجه به موج پی قبل از اون میتونه یک PAC باشه که به دلیل پدیده آشمن یعنی لانگ شورت اینتروال با تغییر مورفولوژی و به صورت اینکامپلیت رایت باندل برانچ بلاک خودش رو نشون میده. بیمار بلافاصله به کتلب منتقل میشه و اجازه بفرمایید با هم فیلم آنژیوگرافی رو ببینیم. پورت مربوط به کموتراپی دیده میشه و تزریق RCA نشانگر نبودن زایه مهم در این رگ هستش. اما در تزریق سیستم کرونری چپ زایه 99% رو قبل از شاخه‌های سپتال و دیاگونال در LAD میبینید
که خوشبختانه بدون مشکل خاصی مورد استنتینگ قرار میگیره و با تیمیفلوی 3 کار به اتمام میرسه. بیمار به موقع آنژیوپلاستی شد و نوار قلب بیمار پس از ریواسکولاریزاسیون رو مشاهده میکنید. ریتم بیمار سینوسی و باز هم ریتی حدود 85 بیت پر مینت داره. پور آر پروگرشن از V1 تا V3 دیده میشه. خوشبختانه تغییرات STT برطرف شده. علاوه بر اون شما شاهد تغییرات موج T به صورت کاهش آمپلیتود و مهمتر از اون موج T منفی در انتهای QT هستید که نشانه ای از ریواسکولاریزاسیون در سطح سلولی هست. اجازه بدین نوار قلب اولیه بیمار رو با هم مجدد مرور کنیم. بیمارانی که علائم سندرم حاد کرونری رو نشون میدن چنانچه در زمان گرفتن نوار قلب فاقد درد قفسه سینه باشند و یا از شدت اون کاسته شده باشه و موج تی منفی عمیق به خصوص در لیدهای پرکوردیال از V2 تا V4 نشون بدن، باید حتما به ضایعات شدید در پروگزیمال LAD مشکوک شد. این یافته تیپیک نوار قلب رو تحت عنوان سندرم ولنز میشناسیم و ممکنه به جای موج تی عمیق منفی در لیدهای پرکوردیال موج تی بایفازیک در این لیدها مشاهده بشه. از نکات مهم در تشخیص سندرم ولنز همان گونه که گفته شد کاهش درد قفسه سینه به هنگام گرفتن نوار قلبه. این بیماران ممکنه در فاصله زمانی کوتاهی علیرغم درمان طبی دچار استمی و ضایعات شدید قلبی بشن. به همین دلیل لازمه قبل از بروز حادثه نسبت به آنژیوپلاستی رگ مورد نظر اقدام بشه. لازم به ذکری که در این بیماران تا حدود زیادی موج آر در لیدهای پرکوردیال حفظ شدن و شواهدی از اسکار گسترده در نوار قلب مشاهده نمیشه. از دیگر نکات مهم که در این بیمار باید مورد توجه قرار بگیره اثرات داروهای کیموتراپی بر وقایع حاد کرونریه. نوع داروها، زمان استفاده، نسبت به بروز حادثه کرونری، روش استفاده به صورت خوراکی یا تزریقی و دوز داروها می توانند با مکانیزم های مختلفی مانند اسپاسم یا تجمع پلاکتی سبب بروز آنفارکتوس در این بیماران بشن. داروی مهم در بیماران مبتلا به کانسر کولون که با آنفارکتوس میوکارد رابطه داره 5FU هستش که در کنار سایر داروهای حادثه ساز در جدول زیر مشاهده می‌فرمایید. اجازه می‌خواهم قبل از به پایان رسیدن این ویدئو مجدد نکات کلیدی در رابطه با نوار قلب مورد بحث تحت عنوان سندرم ولنز رو با هم مرور کنیم. امیدوار هستم این ویدئو بتونه تجربه بالینی شما در بیمارانی که دچار حوادث حاد کرونری میشن رو بهبود بخشیده باشه. از اینکه به اشکال متفاوتی ما رو حمایت میکنید قدردان و سپاسگزار شما هستم. شاد و سلامت باشید.